رابطه‌های جمعیتی حکومت ولایت مسکو مصاحبه اختصاصی را با طبیب تاجیک فرقتجان غفورов برنده جایزه والی ولایت مسکو با نام میر یادم براد پریمن نشر کرد. فرقتجان غفورов در این صحبت نقل کرده است که بعد دریافت جایزه بهترین طبیب سال 2020 در زندگی و کارش چی عوض شد. فرقتجان میگوید پول جایزه خیلی از مشکلات روزگارش را حل کرد، ولی او تصمیم گرفت که یک قسم مبلغ جایزه را برای شعبه کاردیولوژی بیمارستانی که کار میکرد خرج کند. این برایم یک مسئله اصولی و از این رو تصمیمم درست بود، میگوید او. دستپرور دانشگاه طبی تاجیکستان به نام ابوالی ابن سینا، مدیر شعبه کاردیولوژی مرکز ولایت بیماری‌های دل و شریان در بیمارستان مرکزی نویه ایگوروی ولایت مسکو، نامزد علم‌های طب غفورov فرقتجان صابرویچ 4 دکامبر سال 2020 برنده جایزه میر یادم گردید. مراسم سپردن این جایزه ها را یکی از مشهورترین مجریان روسیه ایوان اورگان گردانندگی میکرد و طبیبانی را که صاحب جایزه شدند شخصا خود والی ولایت مسکو اندری ورابیوف استقبال میکرد و تبریک میگفت. فرقتجان غفورov در این مراسم همراه یک زن 72 ساله اشتراک کرد. این زن قصه کرد که محض با شرافت دست سبک فرقت غفورov دوباره به پا خسته است. دلشناس جوان از تاجیکستان هنگام سپردن جایزه همچنان استاد و رهبر علمیش کاردیولوژ شورتور روسیه لیو بکریا استقبال کرد و از فرقتجان غفورov به عنوان یک طبیب و عالم کاردیولوژی آینده‌دار توصیف کرد. فرقتجان غفورov یگانه نماینده بیمارستان مرکزی یگوروفسک بود که سزاوار این جایزه شد. در این بیمارستان این طبیب تاجیک را برای دانش و ملکه‌اش ستایش میکنند. فرقتجان غفورov زاده شهر خوجند بوده 9 سال پیش همراه عائله‌اش به روسیه کوچیده است. سالهای آخر صدا نفر از طبیبان تاجیک ترک تاجیکستان کرده به کشورهای دیگر اساساً به روسیه کوچیدند. بنا به برخی منابع تنها از ولایت سوخت حدود 10,000 کارمند ساحه طب به روسیه کوچ بستند. مقامات روسیه به این کشور کوچیدن متخصصان بلند تخصص به ویژه طبیبان را با ارائه امتیاز زیاد تشویق میکنند، ولی برای کشورهای مثل تاجیکستان ترک کشور کردن هر چنین متخصص تلفات سنگین است، به خصوص به ساحه طبی کشور که به این هم از کمبودی طبیبان ورزیده رنج میکشد. معمولا جای متخصصان حرفه‌ای را افراد کم تجربه و در اکثر وقت نه چندان باسواد پر میکنند که این باعث خیلی پایین رفتن سطح مؤسسه های تندرستی در تاجیکستان شده است.